توی این ویدیو میخوایم با هم تصور کنیم که اگر هخامنشیان بعد از شکستشون از اسکندر دوباره احیا میشدن چه اتفاقاتی میافتاد. اما بهتر قبل از اینکه وارد جهان موازی بشیم برای درک بهتر موضوع کمی از اتفاقات واقعی که بعد از شکست هخامنشیان برای کشور و خانواده سلطنتی هخامنشی افتاد بهتون بگم تا بتونید بهتر ویدیو رو درک کنید. بریم سراغش. داریوش سوم آخرین شاهنشاه هخامنشی در مقابل لشکر اسکندر مقدونی در چند نبرد کلیدی از جمله ایسوس و گوگمل شکست خورد. پس از شکست‌های پیاپی داریوش فرار کرد، اما در نهایت توسط یکی از فرماندهان خود به نام بخت‌النصر کشته شد و امپراتوری پهناور هخامنشی به سرعت توسط اسکندر تصرف و از هم فرو پاشید. خانواده سلطنتی هخامنشی از جمله ملکه‌ها، شاهزادگان و دختران شاه سرنوشت سخت و تلخی داشتند. طبق منابع تاریخی یونانی و ایرانی بسیاری از اعضای خانواده به اسارت در آمدند و در فرار کشته شدند و بسیاری دیگر از شاهزادگان هم به مناطق مختلف تبعید شدند و برای حفظ جان خودشون مجبور به پنهانکاری شدند. اسکندر در سال 328 پیش از میلاد پس از فتح ایران و تثبیت قدرتش در شهر شوش عروسی بزرگ برگزار کرد. این مراسم به عنوان نمادی از اتحاد دو فرهنگ ایرانی و یونانی طراحی شد. از جزئیات این مراسم اگر بخوام بهتون بگم، اسکندر به همراه نزدیک به 80 تن از فرماندهان و افسران برجستش با زنان اشرافی ایرانی ازدواج کرد. خودش با 2 زن ایرانی ازدواج کرد. استاتیرا دختر داریوش سوم و پاریساتی دختر یکی از ساتراپ‌های محلی. این کار به عنوان نوعی اعلام رسمی اتحاد و پذیرش فرهنگ ایرانی در امپراتوری جدید تلقی می‌شد. اما در نهایت پس از مرگ اسکندر مقدونی در سال 323 پیش از میلاد، امپراتوری اون درگیر آشوب جانشینانش شد و از هم فرو پاشید. اما برای هخامنشیان بازگشتی در کار نبود. سیسیگامبیس مادر داریوش سوم و آخرین بانوی ارشد خاندان اندکی پس از مرگ اسکندر از اندوه چشم از جهان فرو بست. ملکه استاتیرا همسر داریوش سوم و آخرین ملکه سلسله هخامنشی پیشتر در دوران اسارت جان باخته بود و در نهایت دختر داریوش که به همسری اسکندر درآمده بود در رقابت‌های خونین پس از مرگ او به قتل رسید و با خاموش شدن این واپسین چهره‌ها دودمان هخامنشی در تاریخ فرو رفت. حالا فرض کن در آن شب تاریک و خونین که تخت جمشید در شعله‌های آتش می‌سوخت، همه فکر کردند که امپراتوری هخامنشی برای همیشه نابود شده است. اسکندر مقدونی به پیروزی رسید، اما در دل تاریکی شاهزاده‌ای جوان و پر از امید از میان دود و خاکستر فرار کرد. این شاهزاده که آرتوان نام داشت نه تنها زنده ماند، بلکه تصمیم گرفت که سرنوشت ایران را تغییر دهد. درست در زمانی که اسکندر در آسیای میانه درگذشت، قدرت یونانیان در هم شکست و سردرگمی در امپراتوری به وجود آمد. آرتوان با حمایت مردم وفادار به هخامنشیان قیامی را آغاز کرد که همزمان با بحران داخلی در امپراتوری اسکندر ایران را به مسیر بازسازی بازگرداند. حالا ارتش آرتوان که متشکل از جنگجویان ایرانی و قبایل متحدی بود، با تاکتیک‌های هوشمندانه به جنگ ارتش یونانی می‌رفت. نبردها پر از فداکاری‌ها و استراتژی‌های تازه‌ای بود که به سرعت موجب شکست نیروهای یونانی را فراهم می‌کرد. حالا با مرگ اسکندر و شکست یونانیان، آرتوان میتونست تاج و تخت هخامنشیان رو بازپس بگیره. اون عهد می‌بست که ایران رو دوباره بسازه و به قدرتی برتر در منطقه تبدیل بکنه. بدون شک یکی از اولین اقداماتی که هخامنشیان بعد از احیای خودشون انجام میدادن بازسازی قصر تخت جمشید بود. با پیروزی آرتوان بر نیروهای سلوکی و عقب نشینی بازمانده‌های ارتش اسکندر، اولین فرمان صادر می‌شد: بازسازی تخت جمشید.
کاخی که نه تنها خانه پادشاهان بود بلکه قلب تپنده یک تمدن نیز بود. جایی که شعله‌اش به دست بیگانگان روشن شده بود حالا دوباره جان می‌گرفت. دومین اقدامی که انجام می‌شد دستور بازگرداندن خانواده سلطنتی از قصرهای اسکندر و یا برگرداندن افراد و اشخاصی که مجبور به فرار شده بودند. با تثبیت قدرت در مرکز، خانواده سلطنتی که در قصرهای اسکندر در اسارت بودند آزاد شدند. دختران و شاهزادگان پراکنده حالا دوباره گرد آمده بودند، اما نه در اوج که در دل خرابه‌های دیروز. سالها تبعید و دوری از خانه، اما حالا برگشتیم. این خاک هنوز خانه ماست. اما بازگرداندن قدرت آسان نبود. سرزمینی که اسکندر و سپاهیانش با خاک یکسان کرده بودند نیاز به سالها کار داشت. مزارع سوخته، شهرهای متروک و پل‌هایی که تخریب شده بودند و خزانه‌ای که حالا تهی بود. برای سالها پادشاهان هخامنشی نه امپراتورانی در قصر بلکه خدمتگزارانی بودند در میدان بازسازی. هر پیروزی نه به معنای قدرت بلکه فقط یک گام کوچک بود برای احیای چیزی که از دل خاک برخاسته بود. اقدام بعد برگزاری مراسمی بود برای تمام آنها که در راه ایران جان دادند. برای داریوش سوم که غریب و بی‌دفاع کشته شد. برای آریو برزن و همراهانش که تا آخرین قطره خون در برابر اسکندر ایستادند و کشته شدند. برای نارسا که اسکندر او را به قتل رسوند. برای شاهزادگان، فرماندهان و سربازانی که به جای فرار کردند ایستادند. روح آنها با فربهر ایران آمیخته شد و تا ایران هست آنها زنده اند. برای اولین بار نام کشتگان بر سنگ تراشیده شد، نه فقط شاهان بلکه همه سربازان. ایران برای همه فرزندانش احترام قائل بود. اما احترام به درگذشتگان بدون عدالت کامل نمی‌شد. خیانت باید در تاریخ ثبت می‌شد. نام بسوس، مردی که قاتل داریوش سوم بود و پیشتر به دستور اسکندر مجازات شده بود، برای همیشه به عنوان نماد خیانت در سنگ‌ها ثبت شد. اما حالا یکی از جالب‌ترین موضوعات اینه که با سقوط شاهنشاهی هخامنشی به دست اسکندر مقدونی نظم سیاسی خاور نزدیک فرو پاشید. اما این فروپاشی خلأ قدرت ایجاد نکرد بلکه دولت‌های تازه‌ای رو به جای اون نشوند. اگه هخامنشیان بار دیگه در فلات ایران احیا می‌شدن، با جهانی کاملا متفاوت از دوران داریوش و خشایارشا روبرو بودند. جهانی که دیگه نه ساتراپی‌های مطیع بلکه دولت‌های مستقر و ارتش‌های حرفه‌ای در اون حضور داشتند. اولین قدرتی که هخامنشیان تازه احیا شده باید باهاش روبرو می‌شدن سلوکیان بودند. حکومتی که به دست سلوکوس یکم بنیان گذاشته شد و سوریه، میان رودان و بخش‌هایی از آناتولی رو در اختیار داشت. برای هخامنشیان احیا شده بازپسگیری بابل و بین النهرین به معنای ورود به جنگی مستقیم با یک دولت هلنیستی سازمان یافته بود. چالش‌هاشون روشن بود: شهرهای یونانی نشین با هویت فرهنگی تازه، ارتش‌های مبتنی بر فالانج مقدونی، شبکه‌ای از پیوندهای سیاسی و اقتصادی با جهان مدیترانه. این دیگه نبرد با یک مهاجم موقت نبود بلکه رویارویی با ساختاری بود که جایگزین نظم کهن شده بود. دومین سرزمین مصر بتلمیوسی بود. در جنوب غرب مصر دیگه بخشی از ایران نبود. پس از تقسیم قلمروی اسکندر این سرزمین در اختیار دودمان بتلمیوسی قرار گرفت. مصر اهمیت نمادین و راهبردی داشت. مرکز تولید غله مدیترانه بود. ناوگان دریایی قدرتمند داشت و جایگاه تاریخیش در مشروعیت شاهنشاهی هخامنشی. اما بازپسگیری مصر تنها با سپاه زمینی ممکن نبود. این اقدام نیازمند تسلط بر سواحل فینقیه، ایجاد نیروی دریایی گسترده و تحمل هزینه‌های مالی سنگین بود. در واقع ورود به مصر به معنای ورود ایران به رقابت مستقیم در مدیترانه بود. سومین سرزمین شرق یعنی خاندان‌های پارتی و محلی بودند. در شرق اوضاع ظریف‌تر بود. در ناحیه پارت خاندان‌هایی حضور داشتند که بعدها زمین ساز شکل‌گیری شاهنشاهی اشکانی شدند.
اگه هخامنشیان دوباره قدرت می‌گرفتند، این خاندان‌ها ممکن بود تمرکز قدرت در پایتخت رو نپذیرند. چالش شرق صرفاً نظامی نبود، بلکه اداری و سیاسی بود. چگونه میشه بین اقتدار مرکزی و استقلال محلی توازن برقرار کرد؟ آیا شاهنشاهی باید مانند گذشته بر ساتراپی‌های نیمه خودمختار تکیه کنه یا به سوی یک تمرکزگرایی شدید حرکت کنه؟ هر انتخاب پیامدهای بلند مدتی داشت. چهارمین دشمن آناتولی و دولت‌های هلنی بودند. در آسیای صغیر دولت‌های محلی و اشراف هلنی شده شکل گرفته بودند. بازگردوندن این مناطق صرفاً یک عملیات نظامی نبود، بلکه مستلزم بازسازی نفوذ فرهنگی و سیاسی ایران در سرزمین‌هایی بود که سالها در مدار یونان قرار داشتند. اما آخرین دشمن در همان زمان در آن سوی مدیترانه امپراتوری روم در حال گسترش بود. اگه هخامنشیان موفق می‌شدند سوریه و مصر رو باز پس بگیرند، تقابل با روم در بلند مدت تقریباً اجتناب ناپذیر می‌شد. در این صورت ایران هخامنشی نه فقط یک قدرت منطقه‌ای، بلکه بازیگری در سطح معادلات جهانی باستان می‌شد. سرزمین‌هایی که باید پس گرفته می‌شدند. در یک سناریوی واقع بینانه، اولویت‌های هخامنشیان اینچنین میتونست باشه: تثبیت کامل فلات ایران، بازپسگیری بابل و میانرودان، کنترل سوریه و بنادر فیلقیه، ایجاد قدرت دریایی، بازگشت به مصر. اما هر گام هزینه سنگین داشت: فشار اقتصادی، فرسایش سپاه، خطر شورش در مناطق تازه فتح شده، رقابت میان خاندان‌های اشرافی. و اما چالش بنیادی این بود که نه فقط بازپسگیری خاک، بلکه بازآفرینی یک نظم سیاسی بود. جهان بعد از اسکندر جهانی نظامی تر و رقابتی تر و متمرکزتر شده بود. اگه هخامنشیان میخواستن دووم بیارن، باید میان سه مسیر انتخاب میکردن: یا تمرکز کامل قدرت و خطر شورش، یا خودمختاری گسترده و خطر تجزیه، یا ساختار تازه‌ای از شاهنشاهی مبتنی بر توازن منطقه‌ای. برخلاف ویدیوهای قبلی، این بار احیای هخامنشیان بازگشت به گذشته نبود، بلکه ورود به مرحله نو از تاریخ ایران بود. اونها باید با سلوکیان در غرب، با بطلمیوسیان در مصر، با خاندانهای قدرتمند شرق و در افق دورتر با امپراتوری روم روبرو می‌شدند. اگه موفق می‌شدند، ایران دوباره به محور جهان باستان بدل می‌شد. اما این مسیر نه کوتاه بود و نه بی‌هزینه. به نظر شما آیا هخامنشیان احیا شده میتونستن در برابر دولت‌های تثبیت شده‌ای مثل سلوکیان دووم بیارن؟ یا جهان پس از اسکندر دیگه جایی برای بازگشت یک شاهنشاهی کهن نداشت؟ و پرسشی عمیق‌تر، اگه ایران دوباره به مدیترانه باز میگشت و با امپراتوری روم روبرو میشد، آیا تاریخ به سود هخامنشیان رقم میخورد یا سرنوشت شکست رو بار دیگه تکرار میکرد؟ این رو شما پاسخ بدید.